پوکت تایلند یکی از معروف‌ترین جزیره‌های دنیا که مردم در سراسر جهان عاشق قدم زدن در این ساحل و شنا کردن هستند. ما هم بعد از لذت بردن از شهرهای مختلف تایلند، آخرین مقصدمون رو جزیره پوکت با نخل‌های استوایی انتخاب کردیم و بعد از لذت بردن از تماشای این ساحل تصمیم گرفتم تنی به آب بزنم. سالها بود موج سواری نکرده بودم، ولی اینجا آبش خیلی شوره، مثلا چشای آدم میسوزه. شمال اینجوری نیست، ولی حال میده بعضی وقتا. له شدم زیر بارون. قدم زدن تو ساحل پتونگ یکی از چیزایی که آدم واقعا لذت میبره، هم روزش هم شبش. ساحل پتونگ یه جایی که خیلی یعنی معروف ترین جا توی پوکته و شلوغ ترین جاه. معمولا همه میان کنار ساحل ببینید فاصله چند قدمی با دریا و جاده اینجا رو خیلی زیبا کرده. شما میتونید قدم بزنید و از رستوران‌های خوب که کنار جاده هست لذت ببرید. ما میخوام بریم یه غذا بخوریم چون تقریبا 10 روزه که اومدیم پوکت ولی متاسفانه نتونستیم هیچ جا بریم. هر روز بارون، شب و روز بارون. امروز استثناً یعنی فکر کنم 1-2 ساعت هوا خوب شده، ما هم سریع زدیم بیرون یه غذا بخوریم و یه فیلم واسه شما بگیریم. یه پیشنهاد بهتون میدم که اومدید تایلند حتما اینو امتحان کنید. اینم پیتزا کمپانیه. پیتزا کمپانی یه پیتزاییه که واقعا خیلی خوشمزه است. نمیدونم تو چه کشورهایی این شعبه‌های دیگه‌اش هست، ولی تو تایلند خیلی زیاده و ما عاشق این پیتزاییم. همه جا هم هست توی تایلند. اگه اومدید کشورهای دیگر رو نمیدونم، اگه دارید تو کشورهای خودتون حتما برید امتحان کنید. پیتزاش بهترینه، بهتون قول میدم هیچ جای دنیا همچین پیتزایی نخورده باشید. ما میخوایم بریم بخوریم، امیدوارم شما هم ببینید تو لذت ببرید. I want meat deluxe as also pan. Yeah, but with my membership card we pay tom yum price, right? Okay. قبل از اینکه پیتزا بیاد یه توضیح بهتون بدم. ببینید ما ممبر کارت داریم، بذار درش بیارم قشنگ ببینید. این ممبر کارت رو میتونید از همه باجه‌ها بگیرید ولی بعد بابتش هزینه پرداخت کنید. یه دونه پیتزا بخری یه دونه بهتون رایگان میدن. اینم نزدیک 12-13 دلار مثلا میدی، اینو میخری 6 ماه اعتبار داره. 6 ماه شما هر سری به پیتزا کمپانی یه پیتزا بخری یه دونه به شما رایگان میده. پیتزاهای اینجا هم قیمتش یه سایز مدیوم، اسمال داره، مدیوم، بزرگ. مدیوماش که مثلا ما میخریم قشنگ سیر میشی، یه نفر رو قشنگ میترکونه. عرضم به خدمتتون که قیمتش هم هستش تقریبا 15 دلار. میتونید بخرید و لذت ببرید که ما با این کارت گفتم 15 دلار میدیم 2 تا پیتزا میگیریم. حالا هر پیتزایی که بخواید. Thank you. Thank you.
داغه. این پیتزا عالیه بچه ها. یه نون میتونید نونش رو انتخاب کنید که خیلی چیز باشه، نازک باشه، یا من پن میگم به این شکل خیلی قطوره و پیتزای دلوکس مال من که روش بیکن و ژامبون و سوسیس و پنیر خیلی زیاد و این چیزا هست. واسه ما ایران پیتزای تومیامه، میگو این چیزاست. من اونو زیاد دوست ندارم. خیلی خوشمزه است این پیتزا. این نونش دیوونه میکنه. جاتون خالی. You see, I take one piece, here few big shrimp, here mushroom, and this pizza exactly smell tom yum. This little sour, very tasty shrimp. Here too much bread, but this pizza very tasty. بعد از خوردن پیتزا تصمیم گرفتم یکم با پهپاد پرواز کنم که این ساحل زیبا رو از بالا هم بهتون نشون بدم، چون ماجراجویی ما در تایلند در این شهر زیبا به پایان رسید.